توی یه دنیای پر از استرس زندگی میکنیم، استرس شغلی، اجتماع، تحصیلی و جنگ. پس باید بدونیم که چجوری با این استرس کنار بیایم. اگه ازتون بپرسم که از سال 1400 تا حالا تغییری کردید یا نه، چی جواب میدید؟ فکر میکنم، حدس میزنم که بیشترتون قراره بگید که آره تغییر کردم. ولی خب این تغییر از کجا میاد؟ میخوام بهتون بگم که تغییری که توی زندگیتون داشتید، تغییری که الان نسبت به اون موقع احساس میکنید، به خاطر استرسیه که براتون پیش اومده. اولا یه چیز خیلی طبیعیه. از هر 10 نفر 7 نفر دارن همین الان استرس رو تجربه میکنن و به صورت یک قاعده و روتین کلی توی زندگیمون در اومده. ما باید بدونیم که چیکار کنیم که این استرس رو اولا بشناسیم که این اصلا استرس هست و بعدش بدونیم که باهاش چیکار کنیم که تغییری که در پی داره به نفع ما باشه.